جنگیدن روی شاخه‌های باریک برای کسانی که هنوز پرواز را یاد نگرفته اند ممکن است موجب سقوط شود. البته بالهای این یکی به اندازه پریدن قدرت گرفته است. جوجه های گرسنه در انتظار رسیدن والدین هستند. به محض ورود هر یک از والدین اوضاع به سرعت تغییر می کند. سیر کردن یک بچه کار آسانی است. ولی وقتی تعداد بچه زیاد باشد دردسرهای والدین تمامی ندارد. هر جوجه می‌خواهد که این غذا را مال خودش کند. در نهایت مادر راهی جز ترک اینجا را ندارد. جوجه ها از همین حالا دارند راه و رسم زندگی در مکانهای پر ازدحام و شلوغ را یاد می‌گیرند. این تراکم سرسام‌آور همه را کم حوصله کرده و هر پرنده به دنبال مکان بهتری برای خودش است. ولی این یکی جای اشتباهی آمده. اینجا لانه همسایه است. و در نتیجه آنهایی که در این سن و سال سقوط می کنند شانسی برای نجات ندارند. در چند قرن اخیر تقریباً تمام جنگل‌های جلگه‌ای هیرکانی پاک تراشی شده‌اند و حالا جای آن درختان گوناگون جنگلی را کشت‌های تک‌گونه‌ای مرکبات، چای و برنج گرفتند. روزگاری نه چندان دور این جنگل‌ها زیستگاه بزرگترین گربه‌سان جهان بوده است. اما با ناپدید شدن جنگل‌های گسترده، ببر مازندران سرنوشتی جز انقراض نداشت. این لکه‌های باقی مانده چنان کوچک هستند که دیگر توان نگهداری از پستانداران بزرگ جثه را ندارند. مگر آنهایی که به وسیله انسانها به اینجا آورده شدند. اینها گوزن‌های زرد هستند. خاستگاه آنها جنگل‌های جلگه‌ای خوزستان است. اما وقتی که هیچ نقطه امنی در زیستگاه طبیعیشان باقی نماند، اندک گوزن‌های باقی مانده به چند نقطه تحت حفاظت دور از زیستگاهشان برده شدند. حالا این گونه‌های در خطر انقراض در این جنگل‌های در خطر نابودی تحت حمایت حافظان طبیعت نگهداری می شوند. جمعیت آنها در طول این سالها رشد مناسبی داشته، اما تلاش ها برای بازگرداندن آنها به زیستگاه طبیعیشان تا کنون چندان موفق نبوده. این یک محیط جنگلی کوچک جزیره‌ای است. جنگلی که در حال ضعیف شدن است نمیتواند پاسخگوی جمعیت رو به رشد آنها باشد. پس آنها حتی از خوردن برگ‌هایی که از درختان میافتند دریغ نمی‌کنند. ولی قطعاً این چیزی نیست که آنها را سیر کند. پس غذای اصلی آنها از خارج از اینجا می آید. محیطبانان هر روز غذای مورد نیاز را در اختیار آنها می گذارند و گوزنها نیز بلافاصله برای خوردن آن جمع می شوند.
جمعیت گوزنهای اینجا حالا رو به افزایش است. برای سیر کردن این گوزنها نیاز به غذای زیادی از علف و گیاه است. گوزنهای زرد در چندین مکان پراکنده در سراسر ایران نگهداری و حفظ می شوند. اما برای تکمیل فرایند نجاتشان یک گام مهم باقی مانده. آخرین نوارهای جنگلی باقی مانده در حاشیه رودخانه دز و کرخه منتظر بازگشت آنهاست. به نظر روزگار راحتی دارند، اما این شرایط آرام خیلی زود به هم می‌خورد. همان از این مزاحمان کوچک وزوزو. جنگل‌های هیرکانی در بستر رشته کوه البرز رویش یافتند، اما رشته کوه زاگرس نیز جنگل‌های مختص به خود را دارد. بیشتر جنگل‌های زاگرس جنگل‌های بلوط هستند. اینجا هم از نظر تنوع گونه‌ای و هم از نظر تراکم درختان کمتری دارد. میزان پوشش این جنگل‌ها از شمال به جنوب کاهش می‌یابد. شاخص‌ترین گونه درختی اینجا درخت بلوط ایرانی است. در اوایل پاییز میوه‌های درخت بلوط به بار نشستند. وقتی بلوط در دسترس ترین میوه اینجاست، پس تبدیل به انتخاب اول بسیاری از جانوران اینجا می شود. جیجاق یکی از علاقمندان این میوه است. هم از روی درخت و هم از روی زمین آنها را پیدا می کند. اما نام این میوه همیشه به نام یک حیوان مشهور گره خورده. سنجاب ایرانی. این مراسم خواستگاری سنجاب هاست. جانور نر تلاش می‌کند که ماده را به انتخاب خودش متقاعد کند. البته به نظر می‌رسد کار چندان راحتی ندارد. ماده قصد دارد میزان علاقمندی و توانایی او را به چالش بکشد، ولی نر خیلی مصمم است و همه جا ماده را تعقیب می‌کند. وقتی هنگام غروب ماده وارد لانه اش می شود، سنجاب نر با احتیاط زیاد نزدیک می شود. اگر ماده به او اجازه ورود بدهد، معلوم می شود که او را پدری مناسب برای فرزندانش یافته است و اجازه ورود دارد. صبح روز بعد نر پیروز و بعد ماده‌اش از لانه بیرون می آید. روی یک درخت دیگر یک سنجاب در حال آماده کردن لانه‌ای گرم برای تولد بچه هایش است و اینجا نیز درخت بلوط کارگشاست.